مردی که نمیتوانست راحت حرف بزند. دنیا را بدون حرف زدن خنداند. روان اتکینسون، کسی که همه او را با نام مستر بین میشناسند، در کودکی با لکنت شدید زبان روبرو بود و حرف زدن برایش سخت بود. درونگرا، خجالتی و بسیار ساکت. درست برعکس شخصیتی که بعدها ساخت. در ابتدای مسیر بازیگری، کارگردانها بارها به او گفتند چهره‌ات مناسب سینما نیست و حتی بعضیها صریحاً گفتند به درد این کار نمیخوری. اما اتکینسون تسلیم نشد. او تصمیم گرفت به جای جنگیدن با ضعف‌هایش از آنها استفاده کند. برای همین شخصیتی ساخت که تقریباً هیچ حرفی نمیزد و همین شد راز تولد مستر بین. نکته عجیب اینجاست که او مهندس برق و فارغ التحصیل دانشگاه آکسفورد است، یکی از باهوشترین کمدین‌های جهان. قبل از ادامه ویدیو، اگه باور داری با کمک خدا تو هم میتونی به رویاهات برسی، لایک کن و یه قلب داخل کامنت ها بذار. مستر بین در بیش از 190 کشور پخش شد و بدون دیالوگ میلیون ها نفر را خنداند. روان اتکینسون ثابت کرد گاهی بزرگترین نقطه ضعف میتواند بزرگترین قدرت باشد.